So we begin this next session in chapter 2, verse 1. پس این قسمت رو از باب 2 آیه 1 آغاز می‌کنیم. And let's let chapter 2, verse 1 set the scene for us right now in this new section. و ببینید خود این آیه 1 از باب 2 چطور این صحنه نمایش رو برای ما میچینه در این شروع و آغاز جدید. و اما نعومی خویشاوندی از طرف شوهر داشت، بوعز نام، که مردی بود سرشناس از خاندان الیملک. So Naomi and Ruth have settled into their home, and we are now introduced to another character of the story, Boaz. پس نعومی و روت به خانه خودشون برگشتن، اونجا ساکن شدن و در این باب و در این آیه ما با شخصیت جدیدی آشنا میشیم به نام بوعز. We know two things about Boaz. دو چیز رو درباره بوعز میدونیم. He is a relative of Elimelech. از خاندان الیملک، از خویشاوندان او بود. And the Bible says he is worthy. و همینطور کلام خدا میگه مردی بود سرشناس، ثروتمند. That word in Hebrew is a word that describes a military man who is a great leader in battle. در زبان عبری این کلمه سرشناس به شخصی گفته میشه که از لحاظ نظامی رهبر خیلی قوی هست و خیلی دارایی و اقتدار داره. It can also be used of a man of great wealth or a man of great moral character. همینطور این کلمه میتونه به معنای مردی دارای ثروت زیاد و یا مردی دارای اخلاقیات بسیار پسندیده باشه. And so I think the purpose here is to contrast Boaz's character with generally the way the rest of the people are in the book of Judges. بنابراین من فکر میکنم ایده عمومی در اینجا این هست شخصیت بوعز رو در مقایسه با تضاد فضای تاریک روحانی دوران داوران مقایسه بکنیم. In the days of moral chaos, Boaz is a stable person. در دوران هرج و مرج اخلاقی در روزگار داوران، بوعز کسی هست که سرشناس، سالم و پاک است. Can you read for us verses 2 through 3? آیات 2 و 3 رو هم میخونم. روزی روت موآبی به نعومی گفت رخصت ده تا به کشتزارها بروم و در پس هر کس که بر من نظر لطف افکند خوشه چینی کنم. نعومی پاسخ داد برو دخترم. پس روانه شده به کشتزار رفت و در پس دروگران به خوشه چینی مشغول شد. از قضا به قسمتی از کشتزار درآمد که متعلق به بوعز از خاندان الیملک. Well, did you notice the way Ruth is described as the one from Moab? ببینید اینجا چطور روت رو به عنوان موآبی توضیح میده. روزی روت موآبی. When she was in Moab, the Bible referred to simply as Ruth. وقتی که داستان در سرزمین موآب پیش میرفت، کتاب مقدس به این خانم فقط میگفت روت. But now that she settled into this land, into Bethlehem, she is an outsider. ولی الان چون در سرزمین دیگری در بتلهم هستن، این خانم به نام روت موآبی یعنی یک خارجی معرفی میشه. Well, of course, now their biggest need is food. و حالا اینجا مشخصاً بزرگترین نیاز خوراک است. In the Old Testament, the law of God allowed for the poor to glean or to take from the harvest fields. و در شریعت در عهد عتیق در قوانین خدا اجازه داده شده بود که نیازمندان برن از اطراف کشتزارها از اون مرزهای کشتزارها خوشه چینی کنن. Yeah, that's exactly right. What you said is right. Field owners were not allowed to harvest all of the crops on the outside, on the edge, just as you said in Farsi very well, that the people were allowed to walk along the edge and harvest the food. در شریعت خدا اینطور گفته بود که کسی که مزرعه خودش رو درو میکنه اجازه نداره که کناره ها و حاشیه های مزرعه رو به کلی درو بکنه. چرا؟ چون نیازمندان میتونن بیان از این مرزها و این حاشیه های مزارع
خوشه‌چینی کنن و خوراکی تهیه کنن. And so you can find the description of this in Leviticus chapter 19. در لاویان باب 19 هست. And this was primarily for the orphans, for the aliens or the outsiders, and the widows. برای یتیمان، برای خارجی ها، کسانی که غریب و بیگانه بودن و همینطور برای بیوه زنان این امکان وجود داشت. But really it was meant for anyone who was poor. ولی به صورت عمومی برای هر کس که واقعا نیازمند و تهیدست بود. And so Ruth represents two of those categories. She's poor and remember, she's an outsider. پس روت به دو دسته از این حکم در لاویان باب 19 ربط پیدا میکنه. هم نیازمند و تهیدست است و هم یک غریب و بیگانه خارجی هست. So this is the first time we see that Ruth needs someone to show her grace. اینجا اولین باری هست که میبینیم روت احتیاج به کسی داره که به او فیض نشون بده. She needs someone who will walk along the edge of the fields and not strip all the food. She needs someone to show grace and leave her foods along the edge. روت احتیاج به کسی نداره که بیاد یه غذایی رو به اونها ببخشه، بلکه نیازش به کسی هست که فیض نشون بده و اجازه بده. تو این آیات میگه اگر کسی به من اجازه بده که از حاشیه مزرعه‌اش خوشه‌چینی کنم، به دنبال فیض هست. Let's read verse 4. آیه 4 رو میخونم. هان بوعز از بتلهم آمد و به دروگران گفت خداوند با شما باد. پاسخ دادند خداوند تو را برکت دهد. Let's go ahead and read all verses 5 through. Let's just finish this verse 7. تا آیه 7 ادامه میدیم. آنگاه بوعز از خادمی که بر دروگران گماشته شده بود پرسید این زن جوان از آن کیست؟ خادمی که بر دروگران گماشته شده بود پاسخ داد این همان زن جوان موآبی است که با نعومی از دیار موآب بازگشته است. او مرا گفت تمنای این که رخصت دهی خوشه‌چینی کنم و در پس دروگران در میان بافه ها جمع نمایم. پس آمده از صبح تا به حال بیوقفه به کار مشغول بوده و فقط اندکی در خانه استراحت کرده. So Boaz arrives and he notices that someone doesn't belong. They're an outsider. پس به محض اینکه بوعز به مزرعه خودش میرسه خیلی سریع تشخیص میده که بین افرادی که اونجا هستن شخصی هست که متعلق به او نیست بلکه یک غریبه هست. So he wants to know, well, whose family does she belong? She doesn't fit here. بنابراین وقتی میپرسه از آن کیست میخواد بدونه که مربوط به کدوم خانواده هست، از کدوم خانواده میاد. And so the person that answers identifies her with Naomi. و کسی که پاسخ میده اون شخص هویت این زن رو با نعومی معرفی میکنه. But you'll notice that being connected and close to Naomi doesn't change that she's an outsider. She's a Moabite. اما تشخیص میدید که حتی با اینکه هویت خودش رو در این داستان از نعومی میگیره و با استفاده از نعومی معرفی میشه، نزدیک بودن روت به نعومی شرایط او رو تغییر نمیده. اینجا همچنان زن جوان موآبی خطاب میشه، یعنی یک غریبه، کسی که خارج از ماست. And so the worker says, you know, she's doing the process right. She came to me and asked if I could get the food, and she's been working very hard. So the system, Ruth understands the system and is taking part in the system as she's allowed. بنابراین اون شخصی که مسئول هست در زمینهای بوعز میگه این خانم اومد و سیستم رو خیلی خوب میدونست، اومد از من اجازه گرفت، خیلی درست وارد این سیستم شد، خیلی درست از پی خوشه‌چینان میره و خیلی سیستم رو خوب میشناسه. So let's read verses 8 through 9. آیات 8 و 9 رو میخونم. آنگاه بوعز به روت گفت دخترم گوش فراده، به کشتزار دیگری برای خوشه‌چینی مرو و اینجا را ترک مکن، بلکه همینجا با کنیزان من بمان. چشمانت بر کشتزاری باشد که در آن درو میکنند و از پس ایشان برو. جوانان را امر کردم که تو را لمس نکنند
و هرگاه تشنه شدی نزد کوزه ها برو و از آبی که جوانان میکشند بنوش. So a couple of things to notice here. چند تا از چیزهایی که اینجا باید متوجه بشیم این هست. Boaz uses the address my daughter, which is a sign of respect. بوعز از کلمه دخترم استفاده میکنه در مقابل رود که احترام در این هست. We already been noted that Ruth is a young woman. It's what he says in verse 6. در آیه 6 ما متوجه شدیم که این زن جوانی هست. And so Boaz is probably not a young man. بوعز به احتمال زیاد نباید مرد خیلی جوانی باشه. But he acts in great kindness. ولی در رحمت خیلی عظیمی رفتار میکنه. Notice the kind of kindness he shows to her. ببینید چه مهربانی به رود نشان میده. First, she has ongoing permission to glean from his fields. She doesn't have to go to any other field. اولا اجازه میده که رود از مزرعه او و از کشتزار او بیاد هر روز و خوشه‌چینی کنه. احتیاجی نیست که رود به دنبال مزارع جدید بگرده. So she has this kind of ongoing permission to have access to those fields. بنابراین یک اجازه مستمر بهش داده میشه. اجازه داده بهش میشه که هر روز برگرده و از کشتزار بوعز خوشه‌چینی کنه. But there's more. اما بیش از این هست. She no longer has to be on the edge of the fields. He's inviting her to come into the fields, deep into the fields where the other workers are working. نکته دیگری که در صحبت‌های بوعز به رود دیده میشه این هست که اجازه میده به رود که دیگه نیازی نیست بر حاشیه‌های کشتزار خوشه‌چینی کنی، بلکه دعوت میکنه از رود که از حاشیه‌ها عمیق‌تر وارد کشتزار بشه، جلو بره جایی که کارگران دیگه هستن. So do you see the progression? آیا این روند رو میبینید؟ An outsider یه غریبه و بیرونی gleaning on the outside of the fields میاد به بیرون و به مرزها، به that's حاشیه‌های moving to کشتزار the inside of the fields. و حرکت میکنه، پیش میره، وارد کشتزار میشه. But there's more. اما بیش از She اینها gains هست. his protection from the abuse that usually happens with the other male workers. همینطور بوعز به رود گارانتی میده، در حقیقت اطمینان خاطر میده که حفاظت بوعز رو برخوردار هست و از اون تجاوز یا از اون بالاخره دست درازی که در اون دوران بین کارگرهای مرد و خوشه‌چین‌های بیوه زن اتفاق میافتاد، بوعز رود رو محافظت میکنه. But there's more. اما باز بیش از She این can هست. drink from the same well. میتونه از همون چاهی که کارگران آب میکشن بنوشه. So physically she's being moved from being an outsider to being more like an insider. از لحاظ فیزیکی روت اینجا دچار تغییر میشه، از یک غریبه و کسی که بیرون هست حالا از لحاظ فیزیکی حداقل وارد شده و داخل این جمع شده. In other words, even though she's a foreigner, even though she's an outsider, she's doing what the insiders are doing. به زبان دیگه اینطور میشه گفت حتی اگر غریبه و بیرونی هست، اون چه که دیگه داره انجام میده رفتار و کارهای افرادی هست که متعلق به اون سرزمین هستن و داخلی. So what does it mean به چه معناست؟ when a person gives more kindness to that person and it gives no benefit to him? What is that called? خب ما این رو گفتیم بهش چی میگیم وقتی یه نفر رحمت و محبتی رو نشون میده به دیگری ولی هیچ مزیت و هیچ نفع شخصی برای خودش نداره؟ ما به این گفتیم چی میگیم اون کلمه؟ Yeah, that's right. What you said was right. It's the word chesed. آنچه که شما گفتید همین الان درست هست. خسد. So verses 9 and 10. Let's read verse 10. I think we read verse 9 already. Verse 10. آیه 10 رو میخونم. رود به روی در افتاده تا به زمین خم شد و از وی پرسید از چه سبب در نظرتان التفات یافتم که به من توجه کردید؟
حال آنکه غریبی بیش نیستم. Yeah. So Ruth's reaction is shock. و واکنش روت خیلی شوک زده است، شوکه شده. He is only obligated by law to give her access to the outside of the field. فقط از لحاظ شرعی و قانونی بهش اجازه داده شده بود در حاشیه مزارع و کشتزار خوشه‌چینی But کنه. he gives her so much more. اما بوعز خیلی بیشتر از این رو به روت میده. And the shock is not because she's poor. و شوکی که در روت دیده میشه به خاطر فقر و تهیدست بودنش نیست. And it's not because she's a woman. و نه به خاطر این تنها که یک زن هست. It's because she's an outsider. چون یک غریبه هست. غریبه Did در you اون pick that up in سرزمین. verse 10? در آیه 10 این رو دیدید، حال آنکه غریبی بیش نیستم. So let's begin reading in verse 11. Let's read 11 through 13. حالا از آیات 11 تا 13 میخونیم و ببینیم کلام خدا چه میگه. بوعز پاسخ داد: هر آنچه پس از مرگ شوهر خود در حق مادر شوهرت کرده ای به تمامی به آگاهی من رسیده است. اینکه چگونه پدر و مادر و زادگاهت را ترک گفته نزد قومی آمدی که پیشتر نمی شناختی. خداوند تو را به سبب آنچه کرده ای پاداش دهد و اجر کامل از جانب یهوه خدای اسرائیل که زیر بالهایش پناه گرفته ای به تو برسد. آنگاه رود گفت: ای سرورم، باشد که در نظرتان التفات یابم، زیرا تسلیم دادید و به مهربانی با کنیزانتان سخن گفتید، اگرچه مانند یکی از کنیزانتان هم نیستم. So Boaz is impressed with her kindness to his relative's wife. بنابراین بوعز تحت تأثیر محبت و مهربانی روت نسبت به خانواده شوهرش و به نعومی هست. And he wants to show kindness back. و میخواد این مهربانی رو او هم به روت نشان بده. He's impressed by the radical kindness without any reason that she shows Naomi. بوعز خیلی تحت تأثیر این شکل از مهربانی هست که روت نشون میده که هیچ دلیلی برای این مهربانی نسبت به نعومی نداشت روت، ولی از انجام اون اجتناب نکرد. He says in verse 12, "May the Lord repay you what you have done." در آیه 12 میگه که باشه که خدا به سبب آنچه کرده ای تو را پاداش دهد. So your kindness, may the Lord repay you with his kindness. پس تو مهربانی نشان دادی، باشه که پاداش مهربانی از جانب خدا به تو بازگرد. Isn't that a wonderful prayer? آیا این یک دعای فوق‌العاده عالی نیست؟ She is truly seeking to be an insider. She's seeking the Lord. عمیقاً در پی این هست که وارد رابطه با قوم خدا و خود خدا بشه. غریب و بیرونی هست، میخواد داخلی بشه. You know, in some ways, Boaz is serving as the answer to his own prayer. به نوعی میتونیم بگیم بوعز نقشی که ایفا میکنه پاسخی هست به دعاهای روت. God is using Boaz to provide protection and food for Naomi and Ruth. خدا از بوعز استفاده میکنه برای اینکه از روت و نعومی محافظت بکنه و احتیاجات اونها را مهیا بکنه. So in verse 13, she again brings a word of gratitude back for his kindness to her. بنابراین در آیه 13 دوباره روت کلماتی توأم با احترام و سپاسگزاری به بوعز به کار میبره و میگه. She says in verse 13 that he treats her as a sifa. It's the Hebrew word for the lowest servant in the household. در این آیه 13 کلمه‌ای که به کار میبره سیخا برای اون پایین ترین سطح کنیزان هست که میگه من حتی از اونها هم نیستم. To some, this might be a humiliating, terrible way to see themselves, but for Ruth, as an outsider, boy, this is great for her. برای بعضیا شاید این خیلی کسر شأن و خرد شدن شخصیت باشه که چنین کلماتی رو به کار ببرن و بگن از کوچکترین و اندکترین کنیزان تو کمترم، ولی برای روت غریبه که
بیرونی محسوب میشد و حالا اینطور مورد لطف و محبت قرار گرفته، استفاده از این کلمات چندان نشانه خرد شدن شخصیت نیست. So he's treating her like an insider even though everyone knows she's an outsider. بنابراین رفتار بوعز با روت مثل یک کسی هست که آشناست و غریبه نیست، هرچند همه در اون منطقه میدونستن که روت موآبی بین اونها غریبه هست. So what's the language? She's an outsider, gleaning to be an alien on the inside or a foreigner on the inside who's now inside being treated like a inside servant. بنابراین چه زبانی اینجا داره استفاده میشه؟ یک غریبه که بیرون از عهد و رابطه بود میاد نزدیک میشه، در داستان خوشه‌چینی با بوعز در مرزها و حاشیه‌های این کشتزار، از اونجا وارد این کشتزار میشه، جلو میره به مرکز کشتزار میرسه، کنار خادمین و کنیزان محلی میشینه و حالا رفتاری که با این کنیز و کارگر غریبه میشه همون رفتاری هست که با کنیزان و کارگران خانگی میشه. But there's more. Let's look at verses 14 through 16. اما بیش از این هم هست. به آیات 14 تا 16 نگاه کنید. به هنگام صرف غذا بوعز وی را گفت اینجا بیا و قدری نان بخور و لقمه‌ات را در سرکه فرو بر. پس رود کنار دروگران نشست و بوعز به او قله برشته داد. او خورده سیر شد و اندکی هم اضافه آورد. چون برای خوشه‌چینی برخاست، بوعز خادمانش را امر فرمود، گفت بگذارید از میان بافه ها نیز خوشه برچیند و او را خجل مسازید. همچنین قدری از میان دسته ها برایش بیرون کشیده بگذارید از آنها برچیند و توبیخش مکنید. Now, I know in your culture that eating a meal together is a sign of relationship and fellowship. And you even have a phrase in Persian that's salt and bread we have eaten together. درسته. در فرهنگ ما همینطور که ایشون اشاره میکنن نون و نمک همدیگر رو خوردن، سر یک سفره نشستن معنای مشارکتی خیلی عمیقی داره. به معنای پذیرفته شدن، به معنای یکدل شدن، به معنای آشنا شدن هست. So this is a very big step forward for her. برای روت یک قدم خیلی بزرگ رو به جلوست این اتفاق که اونجا میفته. In verse 14 he says, come over here and eat some bread. در آیه 14 میگه به اینجا بیا و قدری نان بخور. So the suggestion here is that she's off over there eating by herself. ایده اینجا این هست که روت خودش به تنهایی در فاصله دورتر از اونها مشغول هست. Why? چرا؟ Because she's an outsider. چون غریبه است. But now he's going to bring her in close and treat her like an insider. و حالا بوعز دعوت میکنه او رو نزدیکتر بیا و رفتاری که با او میشه رفتاری هست که با یک خادم خانگی و نه غریبه. So it's written like this. It suggests that she's eating of the same meal that all the other workers are eating. بنابراین دعوتی که از روت میشه اینجا این هست بیا و در سفره این خادمین محلی و خانگی شریک شو و از همان غذایی که اونها مصرف میکنن تو هم بهره مند شو. It even says that he went up and served her. و همینطور میگه که او خودش رفت و روت رو خدمت کرد. And the Bible says she ate until she was completely full. و کلام خدا میگه روت آنقدر خورد تا کاملا سیر شد. Wow, that's amazing, isn't it? جالب عجیبه To اینطور make نیست sure that she's full, که مطمئن بشه سیر و پر هست. she came empty خالی اومد. and now she's full. حالا سیر و پر هست. She's an outsider, غریبه بود but he's treating her like she's an insider. ولی حالا مثل یک آشنا با او Now, رفتار if we میشه. stop the story right here, اگر ما اینجا داستان رو متوقف بکنیم this would be an amazing sign of kindness. آیا واقعا نشانی عجیب و زیبا از مهربانی نیست؟ But there's more.
اما بیش از اینها هم هست. In verses 15 and 16, در آیات 15 و she's 16 to work among the sheaves. In other words, the sheaves are whenever you gathered up your wheat or barley, you stacked them and you put the stacks in the middle of the row. So before, she was required to just pick up little bits that are laying on the ground, but now she can go right over to the place that they've gathered up and she can take all that she wants for herself. در آیه 15 و 16 به روت اجازه داده میشه که از خود بافه ها خوشه چینی کنه. بافه ها اون محصول جمع‌آوری شده بود که از زمین برداشت شده بود، اونها رو دسته‌بندی کرده بودن، در یک نظم و ترتیبی کنار هم قرار داده بودن. حالا روتی که تا پیش از این باید از باقی مانده محصول زمین، از اون چه که سهم در حقیقت صاحب زمین نبود، خوشه چینی میکرد و اونها خیلی اندک و کم بود چون گوشه های زمین هم بودن، میاد به مرکز محصول، به اون جایی که این محصول جمع‌آوری و دسته‌بندی شده، از اونجا خوشه چینی میکنه. Now you know that there's a lot of tension in the group when this happens. شما میدونید که در اون گروه خیلی تنش به وجود میاد وقتی این اتفاق رخ میده. Because twice in 15 and verse 16, he's had to twice say, do not rebuke her, do not be hard on her, let her do this with kindness. از کجا متوجه این تنش میشیم در گروه کارگران خانگی بوعز؟ چون بوعز دو بار هم در آیه 15 و هم در آیه 16 باید تکرار بکنه که او را خجل مسازید و همینطور این که او را از خوشه چینی من نکنید و توبیخش نکنید، اجازه بدید از بافه ها برداشت کنه. And I think the tension is because they see that Boaz is allowing her to have the same rights and privileges of someone who's an insider. و من فکر میکنم تنشی که اینجا به وجود میاد به این دلیل هست که کارگران بوعز دارن میبینن که این شخص ارباب اونها با یک غریبه همون رفتاری رو میکنه، همون حق و افتخاراتی رو به اون غریبه میده که از آن اونها هست که در اون منطقه زندگی میکنن. And so when we come back for our next session, we'll see what kind of effects these acts of kindness have on Naomi and Ruth's future. و وقتی که در جلسه بعد برگردیم و این داستان رو ادامه بدیم، متوجه میشیم که این لطف و محبت و مهربانی بر نعومی و روت چه تأثیری گذاشته.